دوستای ما دوباره برگشتیم. امروز میخوایم که برگر آماده کنم. مواد لازمی که من در نظر گرفتم امروز گوشت قیمه است، نان برگر است، بادرنگ است و کاهو است، اینا که قدر ضرورت، پپریکا است، نمک است و مرچ سیاه، اینا قدر ضرورت، و 5 دندان سیر است و 2 عدد مرچ و 2 عدد بادنجان است و 2 عدد پیاز و پنیر. خب در این مرحله ما پیاز و مرچ و سیر دوسر کردیم و دوسر کشیدیم. میخواییم امروز قیمه مخلوط کنیم. در این زمان ما میخواییم پپریکا و مرچ سیاه و نمک که ما قدر ضرورت گرفتم میخواییم علاوه کنم. خب دوستان به مرحله ما رسیدیم که ما میخواییم زغال روشن کنیم تا زغال ما آماده میشه. قیمه که ما اخته کرده بودیم و هم خود آماده نه. خب دوستا شما دیدین دیگه که ما برگر خوب به این شکل آماده کردیم و منتظر زغال هستیم که زغال ما آماده شود.
دوستان میبینیم که برگر ما آماده است و ما میخواییم پنیر را سرش قسم بانیم. دوستا البته اگر شما پنیرش زیاد خوش نداشتین میدانین یک دانه بانین دیگه. ما که پنیر خوش داریم دیگه خواستم که دو تا بانیم. دوستا در مرحله آخری تقریبا رسیدیم دیگه که برگرهای ما آماده خوردن است دیگه. ما میخواییم بریم این را نوشجان کنیم و ببینیم که چی رقم ده. خب دوستای نهایت ارجمند و گرامی، دوستای عزیز، ما امروز خواستیم که برگر جور کنیم و برگر ما هم جور شد دیگه. البته برگر ما در خانه جور نکردیم، ما در باربیکیو جور کردیم در بیرون در روی زغال. ما گفتیم دیگه عوام البته یک ذره سرد است دیگه، برگر در روی زغال جور کردیم. گفتیم باش ببینیم که عوام یخ است، امی لذتی دود و زغال را ما چی کنیم تجربه کنیم. که رفتیم دیگه برگر در روی زغال جور کردیم. حال برگر ما آماده شده دیگه. ریحان خانم هم برگر ها رو امشب جور کرد بر ما دیگه. ببینیم که مزهش چطور است. نه سر از این برگر ها دیگه زحمت زیاد کشیدیم در بیرون یخ پشت سر خانه در بگاردن بوده چی دیگه. رفتیم اینا رو جور کردیم، کم یخ هم کرد دیگه. در وقتی که آدم رو یخ کنه گوشنم باشدم دیگه واقعا غذا بیشتر مزه میگه. بله دوستا، عوام دیگه خودتان میفهمین، کسایی که از کشورهای اروپایی ما رو بیننده است خودتان میفهمین که هوا یخ شده دیگه. ما هم خواستیم یک تجربه از امی هوای یخ و زغال ما آتیش خودش کسته. زغال کسته یک لذت خاص داره، نه می دود که بال میشه و موری دورش میچرخی یک لحظه پکنی و پختنی دیگه. بازم غذا امی کباب و برگری چیزا در روی آتیش خوشمزه تر می از گاز کده، نه؟ فکر کنم علی خوشمزه چون اما دود و چیزی که میزنه غذا رو یک طعم خاص میده. مثل که در وطن چای در سماوات یا در چی جور میکرد، نه؟ آفرین. ولی چای سماوات و چای مثلا دایی چای برای اینجا برقی که جوش منی خیلی فرق کنه دیگه. غذا منو متره دیگه در روی آتیش اگه پخته شه و دود که میزنم یک مزه خاص میده دیگه. خب گبرم زیاد نکنیم، نوشجان کو ببین که یخ نشه. یخ نشه. وقت برگر اگر یخ شنم فکر کنم مزه که در حالت گرمی خود را از بین موره. 100%. خب دوستا دیگه ما برگر رو میخوریم. جای دوستا خالی والا میره قچاقو از وسط چی مو بردیم نامیده دیم یا گمش کمی تو مخ. لا ما دوستا میخوایم میره یک قسم
تو به قول ایرانی با کلاس مخوری دیگه. تقریبا با کلاس هم دیگه همون اندازه دانجوشونه نه؟ ولی خیلی خوشمزه آمده با خدا. قدر خوشمزه که خب همه تا آرتین هم دیگه گوش نشده ما در گب مصروف شدیم و خوشی غم خورد شکم چه رقم میگه شکم در گوشنگی طاقت نباشه دیگه خوشی رفتن لخورد. خب دوستان منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین دیگه. ما نان خود میخوریم دیگه. تشکر از اینکه چینل ما رو میبینید، تشکر از اینکه لایک میکنین، تشکر از اینکه ما رو سابسکرایب میکنید دیگه. حمایت های شما ما را خیلی تشویق میکنه. تشکر از همه چیزتان دیگه. روان خانم تو خداحافظی نکنید دوستان. دیگه واقعا دیگه اینجای دوستا خالی خیلی خوشمزه بود. ما برگرم خوردم دیگه. تا ویدیوی بعدی و آشپزی بعدی خدا نگهدار و سابسکرایب و کامنت های خوب و مثبت چیم منتظر چی هستیم.